السلام علیکم. امیدوارم تمام شما خوب باشین، جور باشین. امروز قد از ما باشین که ما قیمه مټر چطور پخته منم. قد از ریدی مید شان مساله. قد از ما باشین تا آخر ویدیو را. خب بسم الله الرحمن الرحیم. کدام اینجا استارت کردم. دو دانه از رایچی سیاه گرفتم، دو دانه تیزپته گرفتم. این لازم نیه که انداز کنی. ما خوشبوی از خوش ممایه، از خاطر ما انداز منم. اینالی ما بس منیزی پیاز سیر ادرک که ما اینجا بلند کردم. ما منیزی انداز منم. حالی که پیاز کم سرخ شده، بعد ما بنویسیم انداز منم. از ما که در اینجا گوشت است که نشی شما رقم که ما گرفته میتونین. از ما اینالی که مایی که پخته منم 1 کیلو است. یک کیلو گوشت را که است مطلب 1 کیلو قیمه را پخته منم امروز. اینالی ایرا ما میتسرخ منم تا که خوب سفید کلاری از گوشت سفید نشده و که میذاریم کم بسر روغن آماده. از بعد مساله انداز میکنم. همونطور که میذاریم آب قیمه خوب شده. ما اینالی قطره منیزی کسته آب انداز منم. خب ما در اینجا 3 دانه ټماټر گرفتم. اینالی اینی را آب منم. اینالی ما این ټماټر خوب سفید سرخ منم. از بعد باز بنویسیم مساله انداز منم. ما اینجا مټر گرفتم. این مټر خوب است. مټر پاکستان والا است، یعنی از ایندیا است. چرا که ما دکان ایندیان گرفته ایرا، بس البته ای پاکستان والا است. مټر شی کلو شیرین نیست. بس ما یک کوب چای خوری والا یک کوب شی از این میگرم. بس دبره از این قیمه انداز منم. اینالی ما ایرا منیچی انداز کردم. یک کوب سهی قدی از قیمه میگرم. کم سرخ منم تقریبا 1 دانه طوری یا 5 طوری. از بعد بسریزی سرزی مساله انداز منم. ما اینالی اینی پکیت مساله اینال انداز منم. منیچی کم داری میتر میکس منم. بس اگر میگرم اگر ضرورتی آب داشته مساله ام در نخوره تاکی بس کم آب انداز منم منیشی. و ما اینالی اینی را بله دم میلم برای یک تا 15 منت بری تاکه مټرم نرم شونه اور قیمم آب خوش کنه. از بعد شبوتش میدم.
اینالی مایه بدم میشتم دبری یک 10 منت 15 منت بری بس مایه مزه بعد از گیرزی اول میدم. امیدوارم ویدیوهای از ما خوش آمده شد. ضرور لایک کن، سابسکرایب کن، خود دوستا و عزیزای خود شیر کن. خوشنما کامنت کده دل از ما را کسته خوش کن تاکه ما مزید موتیویت شده خود ویدیوها تیار کنی در شما تاکه در شما برسه.